دوستای عزیز سلام، خدا کنه که جور صد سلامت باشین. دوستای عزیز، در این آموزش خواستم که برنامه جدید معرفی کنم برای شما دوستای عزیز، و که در اصل میخواستم که تست بگذارم که فایل تست از شما امتحانش کنین. اگر کار داد به ولایت و منطقه تان به موبایل تان، خو از این فایل جور کنم، و اگر کار نداد که روش تغییر بدیم و دمی برنامه بر روش های مختلف بسازیم، چون که از کستوم شما راضی نبودین و انجکتورم که بعضا ساختم و دوستان نداشتن برنامهشه و فکر نکنم که انجکتورم خوب کار کنه. ولی یک برنامه دیگه است که با کسایی که در افغانستان است، خب باعث برنامه که اینترنت رایگان کار میته برشان انشالله که کار خواد داد، و با کسایی که در ایران هستن باعث فیلتر شکن یا وی پی ان که برنامه و سایت های مسدود شده، مثلا شبکه های اجتماعی که فعلا در ایران مسدود از فیسبوک است و اینستا و همین قسم خیلی برنامه ها که کار نمیکنه، یوتیوب و این چیزا کار کنه. من خودم برنامه را وصل بودم، تقریبا 1 ساعت وصل گذاشتم برنامه را، اصلا قطعی نداشت، و بعد 1 ساعت دوباره با فیسبوک داخل شدم و با اینستا همه چیز کار داد و خیلی هم سریع بود. دوستا برنامه قسمی است که فایلاش دیگه فروخته میشه، و من پلانم همی است که بخیر با دوستای ما که در ایران هستنم در گروپ فایل فیلتر شکنه بگذارم. و خوبی برنامه است که هم در آیفون است و هم در اندروید است که مشکل دیگه ای نداره. هر دوست ما که در افغانستان است میتونه با آیفون خودم اینترنت رایگان از طریق بگیره. انشالله که بر شما مفید واقع شود، چون که من در خیلی کانال ها که گشتیم و دیدیم و سر زدیم، اصلا با فایل های آیفون اینترنت رایگان اصلا نمیسازن، ندارن کدام برنامه. که من انشالله اولین کانالی باشیم که برای آیفون فایل میسازیم. خیلی از دوستام از همین تقاضایشون بود که در شخصی می آمدن و در گروه حل مشکلات که برای آیفون چرا فایل نداریم، چرا فایل نمیسازن، یا کستوم در آیفون نیست، چی کار کنیم. ما میگفتم منتظر باشین، ولی بعضی مشکلات بود و ما کمک در سرم زیاد بود، نمیتونستم براتون فایل بگذارم. خب امروز انشالله ویدیو رو ضبط کردیم، شما به همین طریقه که ما پیش میرم شما برین، انشالله اگر کار داد خب 100% بر شما فایل های بیشتر ازی گذاشته میشه. فعلا یک فایل تست میگذارم در گروپ در کانال که شما استفاده کنین. اگر نتیجه داد کار داد، خب حتما از این فایل ها میسازم، هم برای آیفون هم به اندروید و هم به کسایی که باعث فیلتر شکن استفاده میکنن در سیم کارت ها، در کل سیم کارت ها انشالله کار میده در ایران. البته باعث فیلتر شکن و در افغانستان باعث اینترنت رایگان برای تمام سیم کارت ها من میگذارم. خب بعضا ما چندین فایل بر دوستا روان کردم از طریقه یو دی پی نبود، ولی کار کرده برشان، نیم ساعت 20 دقیقه کار کرده، ولی نمیفهم که چرا چی مشکل بوده که بعد نیم ساعت قطع شده. خیر باشه، اگر بر شما کار داد خب ما هم خوشحال میشیم، سرعت اینترنتتون بالا باشه. دوستو زیاد پرحرفی نمیکنم، ما باید یک فیلتر شکن وصل کنم و که فیلتر شکن در اصل یک دی ان اس است که امی پلی استور در ایران برای ما باز میکنه، در غیر از او باز نمیشه. شما یک کلمه رو میبینین در قسمت سرچ پلی استور تان میزنین، هم در آیفون هم در اندروید. در پلی استور مربوط اندروید میشه و آیفون تان میشه اپ استور، که دوستا نگن که آیفون پلی استور نداره، اپ استور داره. دوستا شما برنامه رو نصب میکنین از خود گوگل پلی. من برنامهش براتون نمیگذارم چون که افراد سودجو پیدا میشه، خیلی ها پیدا میشه که من فعلا میبینم یا میگه پیسه بده برنامه روان میکنم که کار میکنه حتما، در حالی که فایلش اصلا نداره، و یا یک آموزش براتون شخصی روان میکنه که من همچین مواردی رو با من روان کردن در شخصی که تخفیف اینترنت نمیفهم چند جی بی روشن، تخفیف ها و گپا، در حالی که موبایلتان هک میکنن. دوستا هیچ برنامه اندروید از کسی نگیرین، چون که احتمال این میره که او برنامه هک باشه.
دوستا برنامه را نصب کرده و بازش میکنیم. دیگه در برنامه کاری نداریم تا ای که بریم داخل قسمت فایل های. دقیقه من خب دو تا فایل بر شما میگذارم دوستا در کانال. شما خیلی به این قسمت آخرش متوجه باشین که NPV4 شما یک قسمت نامش کنین در آخرش و یک قسمت پایم نوشته کرده بالوی سایز فایل که من بر شما قسمت علامت بزنم NPV4. دوستو اگر شما متوجه باشین که هر کدام فایل به خود یک در قسمت آخر فایلشان میشه پاسوندش NPV4 این میشه مربوط اندروید و قسمت INPV میشه مربوط آیفون که ما قسمت آیفون هم اشتباه نوشته شده در قسمت ساختن فایل. خب خیر باشه دوستا. مربوط موبایل ما که اندروید است، همین فایل اولی مربوط موبایل ما میشه که باید استفاده کنیم داخل برنامه بسازیم. داخل برنامه از این قسمت نمیشه، مثل کاستوم و انجکتور و ساکس های پیچ ها اصلا این قسم نیست. برنامه فرق میکنه. شما دقت کنید این قسمت روی سه نقطه که در سمت راست شما میبینین در این قسمت شما کلیک میکنین. در این قسمت دوستا کلیک کردین و بعدش سومش میشه سیو تو دانلود. در قسمت کلیک میکنیم و فایل در قسمت فولدر دانلود های موبایل ما رفت. دیگه در تلگرام کاری نداریم. دوباره برمیگردیم به برنامه. دوستا در قسمت پایینش ببینین که یک گزینه است به نام کانفیکس. در قسمت ما کلیک میکنیم و روی دکمه اد یا همو مثبت کلیک کرده و در قسمت اولش کلیک میکنیم و اوکی رو میزنیم. دوستا داخل همی فولدرهای موبایل ما شدم و قسمت دانلود، فولدر دانلود، چون موبایل من انگلیسی زبانش با خاطر شاید در سامسونگ ها نام فولدرتان دانلود بیاد به فارسی، ولی از من این قسمت فولدر دانلود داخلش میشم و از فایل ها میگذاریم میریم به اون قسمت که فایل دانلود کردیم. خب من خیلی فولدر های زیاد است و خب دوستا این قسمت فایل پیدا کردیم، رویش کلیک میکنیم و میای داخل برنامه. دوستا داخل برنامه که آمد یک قسمت دیگه شما باید این قسمت میبینید شما سفید است سمت چپ. اما قسمت ببینید شما ما وقتی روی فایل کلیک میکنیم یعنی انتخاب میکنم آبی میشه. شما دیدین آبی شد. وقتی که آبی شد بعدش آماده وصل شدن از این قسمت بر شما. دوباره برمیگردیم به قسمت هوم و فایل انتخاب شده، فعلا وصل نیست. فیلتر شکنی که وصل دارین قطع کنین بهتر همی است، اگرچه خودش اتومات قطع میشه ولی بهترش همی است که شما قطع کنین. دوستا در قسمت دکمه پلی پایین شما کلیک میکنین به خاطر وصل شدن این قسمت. خب من کلیک میکنم. خب با دقت گوش کن به زمزمه هایی که بر نسیم حمل می شود، خبرهای خوب از برنامه استفاده کنین. چون ما در کشور ایران هستم، ما نمیتونم در افغانستان بر شما بگویم که حتما کار میکنه، ولی شما سرعتش ببینین. این هم سرعتش در فیسبوک همانطور سلام علیکم، رادیو بی بی سی است. بله رادیو بی بی سی است. خب و همچنان اینستا مثلا سلام، شما خوبین؟ طرز تهیه شلمچوبا توسط ابرا مربا که اصل یا از اینستای ما و واتساپ همه چیز کار میکنه، چون من نمیخوام زیادتر شما نمیفهم پیام هر چیزن بالاخره شخصی است.
حوالی همه چیز کار میکنم و نظر من که این چیز کندی نداره، فیلتر شکن است. لامصب اکسپلور هم بر شما نشان بدم. این هم از اکسپلور باز کردن و سرعتش. دوستا شما تست کنین، اگر انشالله که کار داد. خب اگر بر شما کار داد در موبایل اندروید و آیفونتان که حتما بر شما هم میسازم. دوستا انشالله در آموزش های بعدی بر شما آموزش های بیشتر داریم. ما آموزش های درباره موبایل و کامپیوتر انشالله چیزا که فعلا کمک مشکلات است. انشالله به زودی آموزش ها را میگذارم. شما همین طریقه را که ما پیش رفتم در این برنامه پیش برین، هم در آیفون هم در اندروید. چون ما آیفون ندارم نتونستم بر شما در آیفون تست بگیرم و آموزش بگذارم. همین آیفونش هم شما تست کنین و در آیدی شخصی من حتما برای من پیام بانین اگر کار کنه. برای کسایی که در افغانستان از باعث اینترنت رایگان و کسایی که در ایران از باعث فیلتر شکن که دوستای ما زیاد تقاضا داشتن، انشالله ما در خدمت بر شما حتما فایلایش گذاشته میشه. دوستا با امیدی که آموزش دیده و ازش استفاده کنین و حتما یادتان نره، بازم خیلی تاکید میکنم که حتما برای من زودتر احوال بدین. فایل 1 روز است مدتش و دمی طول 1 روز شما را اگر تست نکنین دیگه فایل اکسپایر میشه و داخل برنامه نمیره اصلا، نه آیفون نه اندروید. دوستا خوش و صحت سلامت باشین. کانال تلگرام ما یادتان نره، دوستایتان دعوت کنین. انشالله آموزش ها گذاشته میشه و اینترنت رایگان هم هر قدر که امکانش باشه ما بر شما میسازم. دوستای ما خیلی پیام میتن اتصالات چرا نمیگذارین. دوستا هر کدام طریقه داره، ای کاش بعد دست ما می بود و برای همه شبکه ها میگذاشتیم، ولی چی میگن چال و نیرنگ است. هر کس تانست از هر شبکه اینترنت رایگانش هم میسازه، ولی در دسترس ما نیست فعلا. اینترنت اتصالات و بعضی شبکه‌های دیگه شما میخواین است ولی سرعتش کمتر است که ما کوشش داریم سرعتش بالاتر بسازیم و حتما در کانال گذاشته میشه. کانال ما رو همیشه تعقیب باشین و از خبرهای اینترنت رایگان هم بر شما اوجه گذاشته میشه که کدام شبکه هست کدام شبکه نیست. فایل جدید حتما از کانال ما دانلود کنین و استفاده کنین. ادمینا که همیشه در خدمتتان است، همیشه فعال هستن برای سوال و جواب. هر مشکلی داشته باشین آیدی خودم هم هست در کانال و ادمینای دیگه هم هست که تشکر میکنم از همشان. فعالیتشان خیلی خوب است. همه دوستایی که هستن خودشان میفهمن دیگه، من نام نمیگیرم. دوستا زیاد پرحرفی نمیکنم. خوش و جور و سلامت باشین. خدا نگهدار.